بینندگان ارجمند در جای جای ایران عزیز و سربلند، همراه با شما بینندگان عزیز و محترم برنامه فوتبال برتر هستیم. این بلانکو هست، یکی از امیدهای اول گلزنی استقلال. فردین حالا توپو بلند میفرسته روی دروازه، مدافع ضربه سر رو میزنن، حالا توپ کورنر میره. مهدی پور پشت این توپ قرار گرفته، خودش از مکتب زباهن روش کرده. مهدی پور بازیکن با اخلاق استقلال، کوتاه داخل موفق کدین یامگا، قشنگ بود حرکت. منتها اونجا پارسا جعفری، حالا مهدی پور بلند روی دروازه سر به سر رو فکر کنم اونجا بلانکو زد، اما به هر حال توپ به بیرون رفت. پشت محبته دوباره حامدی فر در اون سم، یه بار دیگه ارسال توپ خروج دروازه بان، حالا ضربه رو میزنه اونجا مهدی پور. نگاه کنید اینجوری بلند توپ رو میفرسته و خوششانس بود استقلال روی این صحنه. واقعا ضربه کنه رو کوتاه میزنن، حالا ارسال توپ داخل محبته توی اون شلوغی، ارسال توپ، موقعیت عالی. یه حرکت رو به جلو، حالا توپ داخل محوطه جریمه میاد و خطرناک و نفسگیر برای هوادار زباهن، توپ به بیرون رفت. حالا توپ برگشت داده میشه، حالا یک ضربه از راه دور. بازم یه توپ دیگه فرستاده میشه، حالا یه موقعیت عالی، این ضربه و توپ به بیرون رفت. لیگ برتری ما در هفته 11 یه نفوذ از سمت چپ، دوباره موقعیت برای استقلال، توپ میاد روی دروازه در این سمت، آریاکیا توپ برگشت میده، حالا در میانه زمین، حالا ضربه این بار حامدی فر و توپش به بیرون رفت. دوباره یامگا موقعیت، مهرداد محمدی روی پای چپ میزنه، بلانکو، گوستاوو بلانکو توی چارچوب بود، چه بسا تسلیم میشد این بار پارسا جعفری. یرکت بازم از سمت چپ، سهرابیان، حالا تو فرستاده میشه مهرداد محمدی، چه توپی میزنه و آمادگی پارسا جعفری، نذاش دروازش باز بشه. محمد حسین اسلامی در این سمت، فردین یوسفی، حالا شوت زنی بازیکنای زباهن در این سمت. مهدی پور موقعیت داره فراهم میشه برای استقلال، بلانکو داخل محوطه، امید حامدی فر و باز هم پارسا جعفری. حالا بازم پشت محوطه جریمه در یه رفت و برگشت، دوباره یک ضربه از راه دور و باز هم توپ به بیرون رفت. سر و صدای زیادی را ایجاد بکنن که تمرکزشون به هم بخوره، بلند روی دروازه ضربه سر و بازم مدافعای استقلال زدن. پشت محبته جریمه موقعیت، یامگا داخل محبته، کاتبکو میخواد بده، موقعیت، حالا پشت محبته یه شلیک و توی دروازه، چه گلی میزنه استقلال. استقلال نتیجه رو 1-0 میکنه و آرمین سهرابیان از چه فاصله ای، گفتم سکوتیه که هر لحظه میتونه تبدیل به انفجار بشه. نگاه کنید از این فاصله این گونه توپ در چارچوب دروازه قرار گرفت، رفت به سمت توپ پارسا جعفری و در نهایت تسلیم شد استقلال 1-0.
واکنی این شلیک حالا توپ دیگه خروج دروازه بان موقعیت برای استقلال زباهن دوچار مشکل هست حالا در اون سم یه پاس به بیرون میتونه خطر ساز باشه یه فرصت جدی این بار برای زباهن رو بقیب موقعیت برای استقلال داخل محوطه جریمه زربرو میزنه حامدی فر صحنه حساسیه مستقیم به سمت چارچوب با اختلاف توپ به بیرون رفت حالا در این سم محمدی مهر خود فرشاد روی پای چپ محمدی مهر و گل گل تساوی رو میزنه جواب میده تعویض‌های آقای ربیع بازی یک میشه این فوتبال جذاب و تماشایی با هم مرور کنیم چه اتفاقی رخ داد داخل محوطه اینگونه خط دفاعی استقلال دچار اشتباه شد و مجید علیاری موفق شد که گل تساوی رو بزنه مجید علیاری با هم ببینیم این ضربه و همین بازیکنی که هفته قبل هم گلزنی کرده بود برای زوباهن یه توپ بلند فرستاده میشه روی دروازه یه ضربه دیگه توپ بیرون رفت فردین توپو بلند میفرست یک ضربه سر عالی عجب توپی رو برگردون حسینی پشت محبته حالا توپ فرستاده میشه روی دروازه و پارسا جعفری توپ بلند و تمام بازی تموم میشه تساوی 1-1 استقلال تهران و زوباهن اصفهان اون در واقع روند پیروزی های استقلال در مقابل زوباهن شکسته میشه